درود بر شما. چطور بچه اومدیم با فرست امپرشن بازی آرتفول اسکیپ، بازی که در رابطه با آیدنتیتی میشه گفت که چطور شما باید شخص خودتون رو پیدا کنید یا یک آیدنتیتی دیگه به خودتون بگیرید تا موفق بشید یا اون چیزی بشید که میخواید. اصلا چطور میتونید اون حقیقت خودتون رو پیدا کنید، با خودتون کنار بیاید. و اثریه که متاسفانه برای من اون کلیکه رو نزد، اون سابستنس رو نداشت. یعنی نمیدونم، خیلی زور میزدم که لذت ببرم دیگه یک سری جاها و متاسفانه اینطوری بودم که اوکی این 4 ساعت برای من مثل 8 ساعت گذشت، ولی نه به شکل خوبی. اصلاً اونطور نبود اون مسیره که بگم نه چیزی من یاد گرفتم، نه چیزی بهم اضافه کرد، نه موتیویشن داشتم، نه لذت بردم، نه تریپی بود، نه واقعا آرتیستیکلی بود که بگم اوه all style it's like وس اندرسون مت آلفرد هیچکاک. هیچ ربطی به هم ندارن، میدونم همینطوری دارم میگم، نمیخوام اونجوری اثر رو بکوبم. به نظرم کارگردان میدونسته ویژنش چیه، در راستای اون داره قدم میذاره، خیلی ویژن کلیری داره، خیلی مشخص میدونه میخواد چی کار کنه. ولی متاسفانه اون مسیری که طی میکنه، اون اجرایی که داره، دیالوگ باشه هر چی باشه، اونقدر کمک نمیکنه که من بخوام لذت ببرم. مثلا میگم وارد هر محیطی که من میشم چون که واو بعد حالا برای مثال دارم میگم 36 ساعت گیتار ریف دارم میشم، مثلا گیتارم نیست، و 36 ساعت دارم دنبالی دو مول مثلا میشنم. اگه حدی که بیشتر میگذره فان نیست. اصلا صداهای سر جا هر چقدر تنظیمات صدا رو جابجا میکردن درست رو هم سوار نمیشدن و حس نمیکردم که واقعا مچن یا الان من باید حس به خصوصی رو بگیرم. یه جور همه چی میخواد هیت کنه که انگار اصلا تو یک مسیر جادویی تو قرار داری. وای چقدر ماجیکاله، چقدر دریم لایک توریه، ولی متاسفانه اون حسه رو اصلا نمیتونه به من بده. کارهایی که این داستان میخواد بکنه به نظر من خب جذابه. Artful escape, you know, self-acceptance، این که بپذیری کی هستی و همونو ایمپروف کنی، روش سوار شی یا تبدیل به چیز دیگه‌ای بشی، دوچار تغییر بدی خودتو، با تصورات بقیه زندگی نکنی، آیدنتیتی خودتو پیدا کنی، اون چیزی باشی که خودت میخوای، نه اون تصویری که از بقیه ازت میسازن. پیام‌هایی که داره جای بحث داره. فعلا نیمه به خصوصی به ذهنم نمیرسه که بگم مثلا توی پکیج، نه صرفا یه پیام به خصوص توی پکیج مثلا داره این چند تا چیز رو کنار هم این شکلی داره روایت میکنه و مثلا جلوتون میذاره، ولی هنوزم من نمیتونم پیشنهادش کنم. یعنی مثلا من گیم رو تموم کردم، نظرم این بود، الان یکی دو روز گذشته بازم نظرم همونه. اگر منی که الان نشستم اینجا، برای من توجه کنید، برای شخص من اینجا نشستم، اگه میدونستم قرار همچین تجربه بگیرم، من دوباره سراغ این بازی نمیرفت. حداقلش میدونم که فعلا حالا قرار نیست من این اثر رو دوباره تجربه کنم. اصلا نه کاراکترها منو میگرفتن، نه موزیک منو میگرفت. زیباست. اصلا مشکلم گیم پلی نیست، اصلا مشکلم چه بدونم این که چون توی فول گیم هم اینو گفتم، شاید حالا فول گیم هم کات کنم و همون حرفمو دوباره همینجا بذارم. اگه نذاشتم چون نمیدونم الان باید فول گیم ببینم چه جوری صحبت کردم، چقدر طول کشیده، ممکنه 30 دقیقه راجع به این قضیه صحبت کرده باشم، میام حالا تو ادیت درش میارم. ولی خب میتونم حالت ایدئال تری رو تصور کنم برای این گیم که از نظر گیم پلی میکس کردن، اینکه من دارم چیزی رو میسازم جذاب تر بشه. ولی به نظرم از اون اثرایی تو مثلا قبلا مواد زدی بعد رفتی تو خاطرات درویات خواب مابت فکر کردی، رفتی 4 تا یونیورس مختلف مثلا همه دارن تشویقم میکنن، دارم توجه میگیرم، embrace the توجه، yeah look at me let's rock، یه همچین حالتی بوده. یا اینکه مثلا خودت یه بک‌گراند موزیکی داری که اون داستانه رو میذاری رو این، ارزش افزوده بهش میدی و برات عزیزتر میشه. همونطور که یک سری اثرایی که من بازی کردم، من خودم شخص خودم دارم ارزش افزوده بهش میدم، تجربه من تو زندگی خودم داره اون اثر یه سری جا واسم قشنگتر میکنه، بهش بیشتر فلیور میده. کار هنریه، بحث ساختن هنره، بحث توجه، بحث آیدنتیتی، چیزی نیستش که به نظر من بخواد به فقط موزیک خلاصه بشه که بگم چون من بک‌گراند موزیک ندارم باشون کلیکر رو نزدم و نتونستم
اونطور که باید تاچش کنم، به خاطر اینکه اتفاقا من با موزیکم درگیر بودم. آره میدونم تو چنلم اگه اون موزیکایی که دادم و گوش داده باشید میدونید که هیچی هم موزیک حالیم نمیشه، ولی بارها سعی کردم حالا چه وکالیست باشه، اینسترومنت بزنم، گیتار بزنم، چه گیتار برقی بگیرم، کالیما بزنم، پیانو بزنم، این کار بکنم اون کار بکنم، هر جوری شده خودم رو سمت اون آرت، اون موزیک، اون کرییشن هول بدم و تجربه هایی داشتم که بازم کمکی نمی کرد تا بتونم بیشتر با این بازی ارتباط برقرار کنم. بازی زیباست، ولی مثلا میگم فرض کنیم شما جرنی رو بازی کردی، اوری رو بازی کردی، آقا این بازی ها میدونش چطور به شما لحظاتی رو بده که تو اصلا فقط راه میری یه محیط رو 2 دقیقه رو بهت نشون میده، ولی یه جوری اصلا یه حس فوق العاده ای میری که 5-6 تا منطقه مختلف هست، تو این منطقه ها رو میری گیتار میزنی، مثلا اون شهر جون میگیره، این وایرمنت ها زنده میشن، مثلا با حیونا اونجا جمع میکنی، گیتار میزنی، ولی از چند جهت به مشکل‌های مختلفی میخوره که خیلی برم تو بحرش میتونم بگم چرا من خوشم نیامده، میتونم بگم چرا فلانجا اوکی میشه اول فان، میشه دوم فان، میشه سوم بستگی خسته شدم. یعنی چقدر داره قره من یه گیتار ریف مثلا بشنوم که دیگه جذابیتی نداره و اونقدر ماجیکال نیست، میخوای ذهنم با ریتم راحت بری این محیط رو عوض کنی که خب محیط رو 2 دقیقه نشون بده، من 5 دقیقه دارم من فقط رد میشه. چطور من میتونستم خودم مثلا میکس کنم، چه گیم پلی چطور میتونست بهتر بشه. حرفم اینه خیلی وارد جزئیات بشم، من دلایل موجه خودم رو دارم که چرا از اثر اونطور که باید خوشم نیامد و اونطور که باید واسه من کلیک نکرد، ولی در نهایت یک تجربه 3-4 ساعت هست راجع به یک سری مسائل مختلفی اثر تو یک لول سطحی کار خودشو درست انجام میده و شاید اگر یه بچه‌ای باشه که با این مسئله سلف آیدنتیتی و چه بدونم من عموم موزیک فولک میزنه، من میخوام راک بزنم، یه چیز فضایی بزنم خب و اینو نمیتونم، آبروم میره، مثلا چیکار کنم، زندگیمو چطوری پیدا کنم، آیدلم کیه، باید همه رو ایمپرس کنم، اصلا اگه من توجه نمیخوام چرا تو کاریم که کلش مربوط به اتنشنه، میگم یه سری مسائل جالب این شکلی داره که تو خودش جا بده. ولی اگر من بخوام راجع به هر کدوم از این چیزو صحبت کنم، از این اثر کمک نمیگیرم برای صحبت کردن راجع به اون چیزها، از چیزهای دیگه کمک میگیرم. احتمالاً چنل من دیدید مثلا من میگم آقا اگزیستانسیالیسم، من میخوام راجع به این مسئله صحبت کنم، یا راجع به اون مسئله به کمک اثرهای مختلف صحبت میکنم، یا یه اثری رو برمیدارم فقط راجع به اگزیستانسیالیسم صحبت میکنم. خب من اگه بخوام راجع به این چیزایی که این اثر طرح میکنه صحبت کنم، اصلا از این اثر استفاده نمیکنم. گرفتید منظورمو؟ حالا بچه‌ای که چنلمو دیدن میدونن چیا، ولی من دارم در نظر میگیرم که اوکی حالا یکی اولین بار داره این ویدیو رو میبینه متوجه منظورم بشه. ولی خب باز میگم توی حالا یه لول سطحی باز اوکیه، وابسته به تجربتون، سنتون، هر معیار و فاکتوری که خودتون صلاح میدونید و مطرحه براتون. احتمالاً این اصلا یه تجربه فراموش نشدنی فوق‌العاده به شدت زیبا و پشنت باشه که عشق ازش میباره. یعنی مثلا وای پسر دقیقاً من خواب میدیدم یه همچین فضای دریم لایکی بود، یه همچین چیز تریپی بود، دقیقاً همین چیزا تو ذهنم بود، با همچین مسائلی درگیر بودم. کاملاً اون تجربه میتونه متفاوت باشه، من درک میکنم اینو، اوکیه، ولی متاسفانه اونطور که باید واسه من جذاب نیست. اگر یه چارت جوجو بیزار ادونچر باشه که بگم این استندم کجا ایه کجا چیز فلان بیسار، میتونم بگم پرزنتیشنش اوکیه، پرفورمنس مه، گیم پلی و آزادی عمل و خلاقیت توی گیم پلی و فیچرایی که داره خیلی کمه، یعنی افتضاح. شاید حتی از نظر حالا میگم اون پرزنتیشن و یونیک بودن و کریتیویتی برای داستانی که مثلا میخواد تعریف کنه، حالا هر چقدر اگه سطحیه باز زیبا این کارو انجام میده، خیلی قشنگه. برای من اون ریپلی ولیو رو نداره، ولی خب نمیدونم دیگه، یه ذره حالا ناراحت کنه. من دوست داشتم از این اثر خوشم بیاد، نه من پیش‌فرض خاصی داشتم نه انتظار خیلی خاصی داشتم، هیچی از اثر نمیدونستم، رفتم سراغش و همون اول فول گیم هم گفتم این از اون اثری که هیچی راجبش نمیدونم، ایول چه بهتر، میخوام منو سورپرایز کنه، میخوام لذت ببرم و
نمیتونستم آخرش اینو بگم. من یادم افتاد، خوب شد یادم نرفت. اگه اشتباه نکنم یه دونه میشن مونده با آخر، یا میشن آخر کلا توی اون کلایمکسش اصلا یه جور حالت کامیکال توری به خودش میگیره، حتی به قول خودش، و اون بخشی که یک ذره کمدی تورتر میشه، کامیکال میشه، جذابتر به نظرم. حداقل توی اون میشن آخر من سرگرم شدم، حداقل بیشتر خوش گذشت. ولی اثری که فقط تهش بخواد، الان اونم نه اونقدر، ولی یه مقدار تازه فاز کامیکال خودش بگیره، یه مقدار بیشتر خوشخنده تر بشه، سرگرم کننده تر بشه، فقط آخرش بعد یکم بخندی، بازم بگی اه بابا این اومد، یا چرا این داره این حرفو میزنه، یا چرا داره این کارو میکنه، یا چیز دیگه جوریه. ولی اون آخرش میگم اون فازی که مثلا گرفت یه بیبی لیتس راک، بعد اسلو موشن میشه رو صورت کاراکتر، انگار بین محلهشون مثلا داره راه میره، بعد همه اون کسایی که اول بازی به تو گفتن او تو عموت نمیشی هیچ وقت، تو ترشی، تو گاربجی، مثلا اگه تو نزنی من تو رو میکشم، همش منو سورپرایز شدن، مامانش بهش افتخار میکنه. این آدمی که الان جلوی منه نه تنها یک یونیورس رو اینترتین کرده، منم تونسته این مقدار اینترتین کنه و شهرش هم اینترتین میکنه و بس راک بیبی اینو برو بریم. من گیره مثلا چی میگن اونجوری ندارم که از نظر مثلا احساسی بگم حس بدی به گیم دارم، تنفر مثلا دارم به نسبت بهش، حرفا که خیلی سنگینه اصلا، ولی خیلی جاها خنثی یا یه جاهایی رو به خستگی مثلا بازی حس داشتم که whatever. شما بازی کردید نکردید؟ اگه دوست داشتید برید بازی کنید، بعد از اینکه بازی کردید اگه دوست داشتید توی کامنت بیاید راجعش صحبت کنیم. دوست دارم ببینم چیه بازی شما رو جذب میکنه. اگر که تریلرش رو دیدید یا خلاصه داستان خوندید یا همین چیزای مربوط به پیدا کردن آیدنتیتی و من چیکار کنم چیکار نکنم و شک داشتن و چه مسیر رو پی بگیرم و اینا، این همه آدم دیگه هستن من بهترن، من چه غلطی بکنم، چی جذبتون میکنه؟ یعنی چی باعث میشه که سراغ این اثر برید؟ و حالا که رفتید بازی کردید، توی اون اسپکت به خصوص شما رو چیز میکنه، پر میکنه، اون چیزی که میخواید و بهتون میده یا نه؟ حتما این چیزا رو واسم کامنت کنید. نمیخوام اونقدر بیشتر راجع بهش صحبت کنم توی فرست ایمپرشن، احتمالاً شاید بعید میدونم اصلا اینجور اثر واسم اولویتی نداره، ولی اگه ببینم مثلا یه دور دیگه بازی کردم، سراغش رفتم، 4 تا ریویو دیدم که کل پوینت قضیه رو من اشتباه متوجه شدم، بعدن قطعاً دوباره راجع بهش صحبت خواهم کرد، و به خاطر اینکه دیگه من فهمیدم که مثلا چقدر اشتباه بد متوجه شدم و یه اثری رو چقدر بد معرفی کردم، اصلا طلاییه که من نگرفتم، یعنی مثلا من شعورم نمیرسید، که امیدوارم همین باشه. یعنی امیدوارم من بعداً دوباره یه نگاهش بندازم بگم نه این مثلا خیلی بهتر از این حرفاست، ما نگرفتیم چی. اوکی، همین. دعوتتون گرم که ویدیو رو تماشا کردین این حرفا، و شب و روزگار خوش.